وارخطا نشین، در کابل برف نباریده هنوز. پروژه مهم پروژه ده، هیوادوال ټول د دې سره په تشویش کې دي چې دا به څنګه شي یا څنګه نشي یا تکمیل شي یا به نشي. نو د دې بیرته بیا رغول د خامخا لږ وخت غوښتو. ما را رهبری وزارت امور داخلی هدایت داده شد که باید ما بریم پیاده میریم تا مسیری عرض میده که اگه موتر پیدا شد بالا میشیم، اگه نشد خیر مشکل نیست. امی سالنگا دیگه هیچ خراب نشه. با بارها کردم تو مردم زیر برف کوچ شده. لگون مجاهد هم یاد میکنه، او هم همینجا آمده که در داخل همین پایپ ما سیستم مرکزگرمی داریم که مقصد از او راسته ما بتوانیم که آوا یخ نگیره. عموما در سالنگ دیزاین های نو است. میخوایم که دیگه دونل شاید همچون حالتایش که سابق بود نباشیم. به نام خداوند یکتا و مهربان. السلام علیکم وطندار عزیز، وقت همه شما بخیر باشه. وارخطا نشین، در کابل برف نباریده هنوز. ما کمی دورتر از کابل آمدیم به سالنگ ها. سالنگ که 59 سال قبل، یا سالنگ های بگویم یا سالنگ بگویم، سالنگ هایی که 59 سال قبل در زمان حکومت وقت یا پادشاه وقت کشور عزیز ما افغانستان محمد ظاهر شاه به فرمان ازمو در مدت 6 سال به هزینه 636 میلیون دلار ساخته شد. سالنگی که شمال افغانستان را به جنوب افغانستان وصل ساخته. یک راه ترانزیتی هست، راه عبور و مرور مسافرین است، بخصوص به ولایت زیبای بلخ که ما 1 سال قبل رفته بودیم. 2 سال قبل از امیرا با موتر رفتیم به ولایت بلخ، به میله گل سرخ رفته بودیم. یاد خاطرات او سفرم بخیر باشه. ای که چرا به سالنگ ها آمدیم، از چندین روز به این طرف عکس های تا بالا میشه در صفحات اجتماعی، دست به دست میشه در قسمت قیرریزی سالنگ ها، کانکریت ریزی سالنگ ها. هرچند که قیر نتیجه در گذشته نتیجه خوب نداده و فعلا کانکریت ریزی است به سالنگ ها. ما هم دل ما را آرام نگرفت، آمدیم به سالنگ ها و اینمی لحظه هم که شما تصویر میبینین و ما به تونل اصلی بگویم یا اما طولانی ترین تونل بگویم یا درازترین تونل که مشهور و مطرح است، از این تصویری که شما همیشه دیدین در صفحات اجتماعی در امی قسمت هستیم. آمدیم که یک گزارش از اینجا بر شما داشته باشیم و تشویش شما را هم برطرف بسازیم که چه زمان تونل باز میشه برای مسافرین، برای کسایی که اموال تجارتی دارن، از اینجا میبرن به چند سمت که شما میفهمین او را. یعنی ایران پیدا خواد کردیم و در پهلوش کار کانکریت ریزی به کجا رسیده در کل. اما یک چیز دیگه که از برکت گزارش ما پیش از اینکه برف در کابل برسه، برف همینجا دیدیم همینجا دیدیم برف، مگر اقدر خنک هم خوردیم که پرسان نکنیم. تا یک قسمت که ما موتر استارت کردیم، باز بعد از اون دیگه هم تا آمدیم پیاده. تا اینجا موتر نمیه که بگین شاید اینجا کت موتر آمده باشیم. راه بند است و کارم شدیداً جریان داره.
بیایم تو اینی جدایی پالی مستاد شین که می هفته و دم رخ ما بزنن تاثیرای ما خوب بیای اینی وطندارا را که میبینین یا علاقمندای گزارش ما هستن اما تو راست نه بله قربان بسیار خندری و اجتماعی هم هستن ولی من نفهمیدم که آلیا در این طرف تونل چی میکنن یعنی این طرف تونل که ما از سالنگا این طرف هستیم یعنی در ختم تونل عمومی استیم اما تو راست نه اما درازترین تونل خمی است دیگه این حال کاکایم نام تا بگو نام اسمت الله است از ولایت قندوز ولسوالی علی‌آباد. خب به شکل از قندوز حال در اینجا چی میکنی را بگو ما بودیم کابل او طرف رفتیم دو شب در اونجا بمونیم در راه خواک بعد میخیم راه خراب بود مشکل بود این طرف هم بودیم همین اجازه گرفتیم ما یک بایده بچه مریضیم داشتیم ما اجازه بده پیاده این طرف تیر شدیم. خب یعنی کابل بودین به خاطر مریض آمده بود باز حال او طرف تونل پایین شدین بله تا این طرف تونل پیاده آمدین بودیم ما پیاده آمدیم یک ساعت تقریبا در 120 دقیقه پیاده بودیم پیاده آمدین در اینجا این حال اینجا پس باز دیگه موتر از چه رقم موتر یه پیدا میشه بعد این طرف ان شاء الله گپینس میره قندوز میره ولی موتر چطور پیدا میشه سوال در اینجا پیدا میشه نه موتر بازیجا می باشه نه پیاده میریم تا مسیری عرض میده که اگه موتر پیدا شد بالا میشیم اگه نشد خیر مشکل نیست پیاده میریم تا اینجا خدا راستی قدر را کی پیاده میره تا کجا پیاده میری پیاده پیدا میشه خدا بزرگ سیستم موتر پیدا میشه والله اگه ما را میال بگو 25 میتونم بیا پیاده برو نمیرم نه تو ولی ما مجاز است نام خدا موتر کدش مجاز است نه حالا مجاز که باشی خو راه بندازی چرا رقم مجاز نه خوین ازی برام میگم سن قندوز که میریم نه چی مجاز است ما موتر نداریم ما پیاده اومدیم مثل شما را ازی بر پیاده اومدیم ما پیاده اومدیم دیگه نه حالا ما خینا پس میریم پیش موتر واسه شما این طرف کجا این طرف میریم قندوز میریم شما اون طرف پس کابل میریم ما خصوص موتر از به شما ایسو چیه ما مثل موتر پیدا میشه ان شاء الله شکر کمی پیدا شه پیدا میشه ان شاء الله خیر یعنی همه قدر زحمت و جنجال که میکشی خوش آمدی که تونل جور میشه تونل جور میشه راه خواک کده می جنجال خوب است خوی راه خوب است ای راه کده بسیار خراب است راه حالا فعلا از راه خواک پنشیر مردم میرن این طرف خوب است ایشون کده جنجال داره جنجال بسیار داره راهش خراب است راه خومه است موترها چپه میشه بسیار مشکلات کرا قیمت است ارزان کرا خو بیخی قیمت است 2017 سره باز یک نفر یک نفر همین موترهای 404 که میبرن نه موترهای کرولا سراچه کرولا سراچه 17 موترهای کلان نمیشه نه خراب راه لایس گلس بیا توکل به خدا که انشالله که جور شه الحمدلله سالانگ بهتر شما از این بابت خدا کنه خوب بهتر شما از این بابت خوب شه بخیر باشین خواهی قرنج جگرخونی هست دیگه در کدیم میشه از دیگه قرنج جگرخونی هست ولی باز پشتش یک روشنی هست توکل به خدا کنه خوب شه بخیر باش خیلی خوشحال شدم بخیر باشید خوشحال هستم که میبینیمتان خوشحال شدم که دیدمتان بخیر باشید قربانتان کدام گفتنی اگه داری برای کسایی که ما را میبینن اینمی الان وقتش است که ما خودت اینجا سر خوردیم گفتنی خاصی ندارم خو خداوند یک خیر و آرامی و صلح بیاره در وطن ما و شما روا باد شو بهتر است ان شاء الله بشک زندگی خود جرقه میشه خوش باشید میگم بسیار خنک خورده بودم حالا اول گپ زدن نمیتونم خدا گرم شدی که ما که گپ زدید خیلی خوب شد خداحافظتان خداحافظ بخیر باشین بخیر باشین این آدم ما رو یک صد فیلم برداری که بیا ویگی بیا که اصل فیلم بردارمون به خاطر که بسیار شوقی بیننده است قربانت شم گزارشای هم میبینی اگه هر روز میبینم ها هیچ قضایی نداره دیگه چی کردی حالا مکس ما را کندی یا نه عکس چه بگی ها برو دیگه آمدی یا نه برو خیر میلاله خیر باش با عزت باشی خداحافظ تان خداحافظ خوشبختانه که جناب معین صاحب تکنیکی آقای عبدالکریم فاتح همچنان آمدن به سالنگا میخواین دیدن بکنن ما هم خواستیم که با اینا صحبت داشته باشیم اول خب باید پرسان بکنم که چقدر وقت از اینجا هستن در یه هوای سرد ما که به این مشکل آمدیم تشکر از اینکه وقت دادین معین صاحب برای ما شما و بینندای ما له تاسو نم ډیر تشکر مننه چې بده یخ کې راغلی او غواړی چې د موږ غږ تر هیوادوالو ورسوي او همدغه سي دغه پروژې معلومات تر هیوادوالو ورسوي چې د پروژه یو مهمه پروژه ده هیوادوال ټول د دې سره په تشویش کې دي چې د به څنګه شي او څنګه نشي تکمیل شي یا بنشي نو مننه
بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. وقت موین صاحب نمیگیریم، یک دو سه دانه سوال پرسان میکنم که حالا در ذهن ما و شما خیلی گپا است که این موضوع سالنگا موضوع خردریزه نیست، یک موضوع بسیار کلان است. موین صاحب، قرارداد با شرکت ها چگونه است؟ کار سالنگا یا پروژه سالنگا چگونه قرارداد شده؟ با چند کمپانی شما قرارداد کردین یا شرکت؟ ډیره ښه ده. موږ تقریبا د جبل سراج نه تر دوشي پورې چې ټول 8 کیلومتره مسافه راځي، دا مو قرارداد کړې ده د درې شرکتو سره، چې یو شرکت د تونل په شمول تر جبل سراج پورې دی، او بل د تونل شمالي نه دې خواته بیا تر 20 کیلومترۍ پورې دی، بیا بل د 20 کیلومترۍ نه دی تر اخر دوشي پورې. نو دا 8 کیلومتره ټوله پروژه ده. البته د دې نه به سږ کال چون د یو لړ مشکلات په وجه د موږ کار ناوخته شروع شو، نو سږ کال به هغه عاجل کارونه چې یو د تونل جوړول دي اساسي، او یو دغه 14مې ګالري جوړول دي اساسي، دا مو شروع کړي. نو د الله په توکل سره ان شاء الله چې امیدوار یو چې دا به زر تکمیل شي، پاتې کار به بیا آینده کار پسرلی ته ان شاء الله شروع کنیم. مهربانی کنم تو قدم زده بریم. یک موضوع دیگه که مردم ما همیشه به این فکر هستند که امی کوالیتی کار یا کیفیت کار چگونه است، تا چه اندازه تطبیق شده و چقدر شما مطمئن هستین که امی کار که تسلیم از این شرکت ها کردین اینا خوب کار میکنه؟ یقینا موږ د دغه شرکتونه ډیر خوشحاله یو. د موږ تقریبا 4 نفري ټیم د هر شرکت سره شپه ورځ په کار کې موجود وي، او خپل شرکتونه هم شپه ورځ په کار لګیا دي، د خاطر چې پروژه مهمه پروژه ده، وخت هم ناوخته دی، او د لار داسې اقتصادي لار ده چې د دې یوه ورځ بندول هم موږ ته ډیر زور راکوي، خو د مجبوریت په خاطر نه کېږي، کار مو بند کړی. نو د یعنې د لار بنده ده د کار په خاطر باندې. نو شرکتونه هم په ډیر اخلاص شپه ورځ لګیا دي، موږ انجینران تخنیکی انجینران هم شپه ورځ ورسره لګیا دي په ښه کیفیت او په ښه سرعت سره چې څومره د دې توان دی هغه کار روان دی. البته په داخل د تونل کې بیخي ډیر اقسام مشکلات دي چې دغه مشکلاتو په وجه باندې موږ غوښتل چې کار وختي باید خلاص شوی وای، خو دا چې اوس یو اندازه کار لا پاتې دی. دا د دې وجې نه چې په داخل د تونل کې څو قسمه مشکلات پیښ شوي دي. هغه وخت نه چې تونل جوړ شوی تر اوسه پورې تخریبات کې شوي، مګر ترمیمات نه دي کې شوي، انفجارات کې شوي دي، ورونه کې بل شوي دي، هر څه مشکلات د سابقه سیستم ټول د منځه تللی. نو د دې بیرته بیا رغول د خامخا لږ وخت غوښتو. نو اوس دپاره به موږ انشاءالله کوشش وکړو چې هغه تر ټولو نه عاجل کارونه یې اوس په الحاله تکمیل کړو، او هغه کارونه چې ډېر عاجل نه وي موټرو ته به اجازه ورکړو، بیا به آینده کال کې انشاءالله بیا پاتې کارونه کیدای شي، مثلا لکه د ګروپونو لګول دي، یا د هواکشونو جوړول دي، یا د دې رنگ دی، یا مثلا هغه دویم چپ چې جوړول دي، دا به انشاءالله بیا په آینده کال کې ترمیم. بسیار تشکر. چند نکته مهم هم اشاره کردن موین صاحب در قسمت لایت ها بگوییم یا چراغایی که خیلی مهم است و ایده گذشته هم مشکل خلق کرده بود. حالا یگانه موضوعی که در فکر همگی است که چه زمان کار سالنگا بخیر تمام میشه؟ اینا حالا گفته میشه نمیشه موین صاحب؟ ولی نه هغه دقیق معلومات خو ان شاء الله د پروژې امیر دلته موجود دی، زموږ د نظارت رئیس صاحب هغه به تاسو ته دقیق هغه درکړي چې څنګه کې خو موږ چې اوس وکتل په پروژه هغه د ګالري کار خو تقریبا ختم دی، ان شاء الله چې هفته ته به د کانکریټ کار ختم شي، نو بیا به صرف انتظار کیږي چې کله کانکریټ وچ شي او کله د کار د موټرو د اجازه وخت ورسیږي کنه. او د تونل کې هم تقریبا ډیر کار شوی، کم کار پاتې دی، او کار تقریبا ډیر اساسي روان دی چې به یوه مخه روان دی، یعنی هم په پیور باندې کار روان دی، هم د پیور نه مخکې د پیور د ټیرونو ځایونه چې په لاس باندې ډکیږي هغه هم روان دي هم مهاله، او د اوبو کار یې ترتیب یې هر څه مخکې شوی دی، نو هغه هم کم پاتې دی. دا چې دقیق هغه اب ان شاء الله انجینر صاحب تاسو ته بیان. درسته. همراه انجینر صاحب صحبت خواد کردم به جزئیاتش، وقت شما را نمیگیرم. موین صاحب برای مردم چه گفتنی دارین از طریق تلویزیون آریانا بگوین؟ د خلکو نه غوښتنه ده چې هغه حوصله وکړي که څه هم موږ په دې پوهیږو د دې تکلیف موږ 100% احساسوو چې د خامخا د لارې د بندولو سره د مشکلات سره مخ دي،
او هم تجاران مخ دي هم عام خلک ورسره مخ دي خو دا چې بې د لارې د بندولو نه دا کار کېدلی نه شو نو په دې خاطر د مجبوریت په خاطر مو لار بنده کړې او یقینا هم د موږ هم د شرکتو دا زیات کوشش دی چې یوه لحظه هم موږ ضایع نه کړو او څومره چې زر کېږي دا کار ختم کړو تر څو چې د خلکو د ولس او د تجارانو د مشکلات نور ونه ځنډېږي نو د دې نه مو یوه غوښتنه دا ده چې حوصله وکړه دومه مو بیا دا غوښتنه ده چې لکه څومره چې دغه لاره حساسه ده او په ډېرو مصارفو په ډېرو تکلیفو جوړه شوه دی هم د حفظ مراقبت خیال وساتي علالخصوص هغه موټروانان او موټرداران او تجاران چې هغه مالونه راوړي هغه کوشش دا وکړه چې کوم نورم چې د وزارت پایدامي د خوا ورته ورکړل شوی په همغه اندازه بار کې د هغو نه زیات بار نه کړي ځکه چې کپیل فرض خدای مه کړه دا بیا خرابېږي دا به بیا دومره تکلیف غواړي لکه تر اوسه چې تکلیف پرې تېر کړو نو په دې خاطر دی باید دې ټکي ته ډېر متوجه شي چې تر هغه خپلې اندازې زیات بار را نه وړي تر څو چې دغه موږ کړی کار بیرته بیا خراب نه شي بسیار زیاد تشکر بخیر باشید تاسو هم تشکر مننه بخیر خیر باشید. در کنار ما الحاج مولوی عبدالعلیم آقا رئیس عمومی حفظ مراقبت سالنگا هستند. ما پیشتر پرسان کردم یک مدت کمی میشن که ریاست حفظ مراقبت سالنگا را به عهده دارن و امروز هم در اینجا تشریف دارن. ما همراهشان صحبت بکنم. یکی دو سوالی هست دیگه که آل از این باید بخیر دیگه سالنگا جور میشه به شکل اساسی دیگه ای که همکاری مردم چگونه باشه با کارمندای حفظ مراقبت سالنگا قانونش چه رقم باید رعایت بکنن یا مراعات بکنن که دیگه ما همین سالنگا دیگه هیچ خراب نشه اما تو وطنی ببینیم. بسیار زیاد تشکر رئیس صاحب که از اینکه با ما وقت دادین. خوب هستین صاحب؟ شما بخیر باشین سلامت. تشکر. چقدر وقت میشه که ریاست حفظ مراقبت سالنگا را به عهده دارید؟ از 22 هوت تا بالی. یعنی تقریبا دیگه چیز کم 8 ماه. بله. بخیر باشین. بیاین ما یک چیز را پرسان میکنم که دمی قسمت عبور و مرور توناژ بلند موترهایی که بسیار گرنگ میان تیر میشن از اینجا موترهای خرد کسایی که مسافر میبرن و میارن امی قاعده و قانون سالنگا چگونه است که اینمی مراعات شود که در آینده ها دیگه زود حداقل زود خراب نشه؟ تشکر برادر عزیزم. باید بگوییم که یکی موترهای باربری است یکی مسافربری است. مسافربری عموما قانون و قاعده است معلوم است که باید در وقت زمستان باید اون قانونی که از سوی ریاست حفظ مراقبت سالنگا با مسافرین عزیزم با موتورا تعیین می شود او را باید مراعات کنه. او از نگاه چین بسته کردن از امیرا با وقتی که از ایرا سفر میکنن او چیزایی که لازم هستند به زمستان ای باید با پیش خود داشته باشند و در وقت مشکلات که به یا مشکلات مواجه میشه کدام جای بند میخوره دفعتاً باید به تیم حفظ مراقبت کننده سرک با او اطلاع بده و در او صورت به بارها کرده می تو مردم زیر برف شده خو لیکن حفظ مراقبت به ای الحمدلله توانستند که واره از زیر برف بکشه و به سایت مسئول انتقالش بده الحمدلله. و موضوع بربری به حساب بربری یک لایحه یک قانون از طرف وزارت محترم فواید عامه تعیین شده است که توناژ بلند او معیاری که با او تعیین شده او بغل طرف جنوب سالنگ و طرف شمال سالنگ ما دو تا ترازو داریم از او هیچ کسی توناژ بلند آورده نمیتونه و او کسایی که توناژ بلند بار میکنه در ساحاتی که ما تعیین کردیم که اوجا زنجیر خود بسته کنه لازما در زمستان باید او را مراعات بکنه و ساحاتی که اوجا ممنوع است زنجیر بسته کردن باید نکنه چون سرک ما شما در این وقت اگر زنجیر در سر جایی که ممنوع است بسته بکنه وضو تخریب میشه. به حساب نگهداری حفظ مراقبت سالنگا به خودت شاید معلوم باشه و اینجا معلوماتم شاید کرده باشی ما تدابیر لازمی داریم و ما امیدوار هستم به خدای که اینمی کارهایی که فعلا جریان داره از نگاه کیفیت از نگاه حفظ مراقبتی که فعلا تیم نظارت کننده اینجا موجود است ما مطمئن هستم که زود خراب نمیشه. خو لیکن یک چیزی است که یکی کیفیت است
یکی از نگاهداری از همین کیفیت است. بخیر تشکر. بسیار تشکر. یک چیز دیگه، امسال خو ما فکر میکنم دیگه که زودتر کار بخیر تمام خواهد شد. به زودترین فرصت مردم میتونه عبور و مرور بکنن، به خاطر از اینکه همین فعلا هم خیلی مشکلات است برای مردم، ولی چون به خاطر از اینکه از او کرده مهمتر کار سالنگا است، کار سرکش. حالا یک چیز دیگه، برای برف کوچاب دیگه آمادگی است الحمدلله. تا وقت خو شاید باز شود دیگه را. الحمدلله پیش از اینکه راه باز شود، پیش از اینکه کارهای بازسازی سالنگ به تکمیل برسه، وزارت فواید عامه و ریاست حفظ مراقبت سالنگ با هماهنگی با محترم وزیر صاحب پیش از وا شدن راه آمادگی کامل داریم، از نگاه برف کوچا و از سنگریزا و از افتیدن کوها. الحمدلله حفظ مراقبت سالنگ در هر سایت آمادگی خود داره، از نگاه روغانیات و از نگاه ماشینری و از نگاه ترننگ نمودن پرسنل خود، یعنی تمام امکانات است دیگه. الحمدلله ما مطمئن هستم ما با ملت و مردم عزیز خودم اطمینان کامل میدیم که در وقتی که سالنگا باز می شود شما نگران نباشید. تشکر. تشکر از اینکه با ما هستین. جالبی است که ما اینجا الحاج حافظ نورالله رئیس عمومی رسیدگی به حوادث و اطفائیه هم دیدم که آمده به سالنگا، اما ای که به خاطر چی آمده باید از زبان خودش بشنویم. رئیس صاحب سلام برسه، وقتان بخیر. بخیر. خوب هستین؟ الحمدلله. تشکر، سلامت. جالب است که شما چطور مثلا به سالنگا آمدین؟ صرف به خاطر دیدن آمدین یا اینکه کدام هدف دارین؟ کدام برنامه دارین؟ میشه با بیننده شریک بشید؟ بله جناب عالی، این وظیفه ماست. ما تمام ولایت افغانستان گشتیم، تمام بنادر گشتیم. این سالنگ اول بار نیست آمدن ما تقریبا اینجا 9 بار 10 بار اتباع آمدیم. وقت حوادث هم آمدیم، پیش از حوادث هم آمدیم، سروی کردیم، وقایع کردیم، نظارت کردیم و به همین خاطر آمدیم که عالی مقامات عالی امارت اسلامی افغانستان میخواین اینجا هم سالنگ شمالی هم سالنگ جنوبی اینجا اطفائیوی استاندارد جهانی مطابق باید استشاره ما جور کنیم. باید تیمای سروی ما، تیمای وقایوی ما، تیمای عملیاتی ما، تیمای نجات ما اینجا باشه، به خدمت خلق الله، خدمت مردم باشه و به همین خاطر از نمایندگی وزارت امور داخله آمدیم. ما را رهبری وزارت امور داخله هدایت داده شد که باید ما بریم صحیح سروی کنیم و این یک مفاهمه بسیار عالی خواهد بود، چون که مولانا صاحب عبدالکریم معاون وزارت فواید عامه امارت اسلامی افغانستان، مولانا صاحب عبدالحلیم مسئول سالنگا و اینجا دیگه ارگانای کست ما میشینیم، هر کدام ما صحبت میکنیم، یک تیم جور میکنیم که هماهنگی ان شاء الله تعالی اینجا به همین خاطر آمدیم جناب عالی. ولی بسیار زیاد تشکر، بخیر باشید. یعنی چقدر جای خوشحالی و خرسندی است که در پهلوی از که سالنگا کانکریت ریزی میشه، بعد از این بخیر چراغا و لایتای ساخته میشه، در پهلوی از چقدر خوب است که امکانات اطفائیوی هم باشه که شما به همین خاطر دیگه تشریف آوردین. درست جناب علی؟ بله ما در فعالی ملت خود هستیم. امارت اسلامی افغانستان اولا به ادارات عامل منفعه بسیار توجه کرد و عامل منفعه هر چیز، امور صحی باشه، امور ترافیکی باشه، امور اطفائیوی باشه یا امور فوایدامه باشه، به این الحمدلله مقامات امارت اسلامی افغانستان خوب توجه دارن و به همین خاطر ما آمدیم که در فعالی ملت باشیم. این راه بسیار راهی بسیار پر اهمیت است. این تنها به 9 ولایت شمال نیست بلکه از آسیای مرکزی اینجا مترامیه، اینجا ترانزیتی راه است، راهی بسیار مهم است. باید هم جناب عالی خود ما بیایم دیدن بکنیم و همراه ما مسئولین اطفائیه ولایت فروان هم حضور دارند و ما کارمندای مسلکی ما، تیم تکنیکی ما، یک تیم کمپلکسی ما اینجا آمدیم الحمدلله. ولی جناب عالی تشکر. کار شما هنوز آغاز نشده دیگه، فعلا کار سرک است. ما تا هنوز اینجا سیاری تیم را رای می‌کردیم، یک هفته 10 روز یک ماه کم پیش ایتو یا وقت حوادث یا دوره میکردن نظارت تیم ما، تیم نظارتی ما، تیم عملیاتی ما اینا می آمدن.
و آل اساسی بنیادی همیشگی باید ما دو طرف سالنگ مستقر باشیم. همین یک پروگرام داریم ان شاء الله تعالی. او هم زیر قیادت و هماهنگی وزارت فوایدامه خواهد بود و اینا هر هدایتی دادن، هر ترتیب که به اطفای ما اینا هدایت دادن و از پیششان خدمت میگیره، کار میگیره، چون که اساسی بنیادی اینجا وزارت فوایدامه است. تشکر. اگر دفتری مانده باشه کامرا در خدمت کنم. آرام آسوده باشین دیگه. به همه بینندگان گرامی، به همه ملت ما سلام میگیم. اینا عدلا انصافا باید با امارت اسلامی همکار باشن، هم نوا باشن، چون که امارت اسلامی از همه ملت است، کشتی نجات همه ملت افغانستان است و این از همه ولایت ها، از همه اقوام، از همه لیسان الحمدلله وجود داره و این آبادی بازسازی تنها در سالنگ نیست. شما میبینین که الحمدلله و قشتیپه چه حال روان است و سالنگ چه قسم حالتش روان است و آبادی سالنگ و آبادی رای میدان وردک غزنی قندهار را ببینین یا اما خود کوتل خیرخانه را ببینین یا بعض جایایی که دیگه سرک حلقوی افغانستان و سرک حلقوی خود کابل و بین پغمان و طرف دشت برچی روان است. آبادی روان از جریان داره. ان شاء الله تعالی بعد قریب به خیر میبینین که افغانستان یک افغانستان مترقی، افغانستان یک اداره واحد، اداره محبوب ملت، همکار ملت خواهد بود. ما از همه ملت خواهش میکنیم که خود را خود بسازیم، نریم. کسایی که بیرون رفتن، کسایی که در خارج زندگی میکنن، از اونها ما خواهش میکنیم بیاین که بسازیم، باشیم که بسازیم، یکی دیگر را آغوش بگیریم. بعد از این کشتن پشتون و ازبک، تاجیک و هزاره و ترکمن و پشه و نورستانی نمی باشه. کشتن خلاص است دیگه. امارتی آمده، امارت ملی است، امارت همه جانبه است. بله، این باز ازبکی را اونجا نداره، پروگرام نداره. این از آریانا است، نه؟ آریانا است، باز ازبکی را تان رسمیت نشده. نام خدا رئیس. دیگه سوال نکنیم، یک ساعت هم شما صحبت میکنم، خدا صحبت هایتان ملت واقعا به این چیز ضرورت داره. ملت خود را آغوش بگیریم. دیگه کسایی که بیرون هستند، سیاسیون هستند، ما و مولا صاحب عبدالکریم ما برشان چی میتیم؟ دعوت میتیم بیاین، ما پیش رویشان تا با میدان هوایی میریم، اونا را استقبال میکنیم، میاریم، امنیتشان گرفته میشه. کرزای صاحب همین جاست و دکتر عبدالله صاحب همین جاست، نظام قیصری همین جاست. دیگه وزیرا رو ما فراموش کردیم، دیگه بسیار نفر آمده را هستند اینجا، پنشیری و شمالی و قندهاری و چی نیست. لگون مجاهد هم یاد میکنه، او هم همینجا آمده و همه گیشان ان شاء الله هیچ گفی نیست. قراری فخر خدمت میکنیم. جریان کار پیش است. پیش جریان کار خیلی پایان است. نصف پایان است، دیگه در نصف است. پیش است. خدا خسته نباشی. بخیر باشی، آرام باشی. برو بخیر باشی. آرام باشی. سلام علیکم. بخیر باشی. خیر. قسمه که شما در تصویر میبینین، خدا کنه تصویرهای ما خوبتر باشه. این قسمت ها را که میبینین کارش تکمیل است. همه قسمت را که ما قدم میزنیم تا او قسمت که روشنی معلوم میشه، فکر میکنم کار تا امو قسمت است. یعنی بسیار یک کانکریت خوب شده. ما که میبینم کانکریت بسیار محکم و کانکریت را از این قسمت شما تصویر ببینین. بیا کم نزدیک بیا. شما در این قسمت که ببینین اندازه کانکریت ای که چند سانتی است، باز ما ان شاء الله که از رئیس صاحب پرسان خواد کردم که تا چی اندازه است، ایره باز از رئیس صاحب پروژه پرسان خواد کردم. بله. ای که است همین آبی که زیر فیلتر میه، همین آب زیر فیلتر که است این طرف میره. این ما دو بخش داریم، یکی زیر فیلتر است که کانال کلان است. اینجا من هلاس به حساب بعد از اینجا بخیر اینجا پلان داریم که یک ماشین کمپرسور والا داشته باشیم که مقصد یک منول دیگه منول صفا بداره. ما که ببینم نام خدا مهربانی. و دوم اینمی سرش که او د بالا سقفش میه، اینمی جوچه برای جور میکنیم. سابق این قسم جوچه اینجا نبود. همین که او از اینجا تا میشد مستقیم در سرک بود. حال کل او از بالا یک سقف کاسب میش نصب میکنیم که وای طرف بیاره به این جوچه بیاره. و کدام آبی که زیر فیلتر میه او دریناژ بره. و مثلا اینجاست که یک گپ خوبه که برای چی است خوشخبری بیه که در داخل همین پایپ ما سیستم مرکز گرمی داریم که مقصد از او راسته ما بتوانیم که آب یخ نگیره، که همین کل فیلتر گرمایش بده و تا او با آسانی از اینم در حساب او را به حساب مرکز گرمی میگه سابق در وقت
گرم کن یک سیستم است. سیستم گرم کن که یعنی یخ نگیره. نخ نگیر. تشکر. در پهلوی ما رئیس صاحب امی شرکت که وزارت فواید عامه با اینا قرارداد کردن. رئیس صاحب خوب هستین؟ وقتتان بخیر. بخیر سلامت باشین. همیشه ابتدا خود یک معرفی بکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. مبارز مسئول شرکت برکت زی سرکی که از تونل و از تونل تا جبل سراج قرارداد گرفتیم. بسیار تشکر، بخیر باشین. امی بودی مصرفی که میشه بالای امی سالنگا این راز است یا میگن یا نمیگن چه رقم؟ که سوال ما یک رقم نباشه. کاملا بازسازی که میشه و از طرف افغان است و از طرف امارات اسلامی است و تمویل کنندش هم امارات اسلامی است. دیگه الحمدلله کار تا بال رو میبینید که به سرعت روان است و خوب کار شده. هنوز معلوم نیست. بله. خب به هر صورت چقدر کار تکمیل شده، چقدر کار مانده؟ شما عملا میبینید تا حال را ما در ساحه 4 لیر یا 4 طبقه کار داریم که از او جمله 3 طبقه تکمیل است، طبقه 4مش در حالت تکمیلی است. تشکر. این ماشین مربوط به وزارت فواید عامه میشه یا این هم قراردادی است؟ مربوط شرکت ما میشه. با شرکت شما از کسی دیگه گرفته که اینجا کار میکنه؟ ما ماشینری خودم داریم از شرکت خدا و یگان ماشینری که برای شرکت ضرورت است. بله. بخیر باشین. کدام گپی اگر مانده باشه، چون ما سوالات را از معین صاحب تکنیکی هم پرسان کردیم، از رئیس صاحب دفاعی هم باز سوالات داشتیم، سوالات تکراری نشه. اگر چیز باقی مانده گفتنی دارین مهربانی. سلامت و بخیر. ما از هموطنان خود تقاضا داریم که صبور باشند، حوصله‌مند باشند، چون کار بسیار اساسی روان است الحمدلله و ان شاء الله قریب تکمیل میشه و ما ان شاء الله با خاطر عبور و مرور زیاد زمینه مساعد میشه. تشکر. سلامت و بخیر. خب تشکر بیننده عزیز. بسیار هوا سرد است اینجا. آفرین انجینر صاحبا که اینجا کار میکنن. دست چپم که از دیزاینر امی پروژه است، دست راستم که از انجینر صاحب است، سایت انجینر. من نمیفهم که سایت انجینر وظیفه چی است. خب من انجینری را نخواندم که بفهمم، اما باز پرسان خواد کردم. شما خوب هستین انجینر صاحب؟ همین نامتان رو بگین. الحمدلله شما خوب هستین. اول خوش آمدین. نام ما احسان الله است و دیزاینر این پروژه هستم. دیگه در خدمت شما هستم. شما همه خنک میخوره که من خنک میخورم؟ بله چطوره ما خاله سخت شدیم بلاش. حالا عادت کردیم. گرچه زیادتر کارهای ما در دفتر می باشه، خب اکثر وقت میم با همکارای خود میبینیم که در ساحه چی رقم تطبیق میشه کارهای ما باید نظارت شود. مزیر هستیم که بیاییم. بله دیگه انجینر صاحبای ما که در ساحه هست، مثال سایت انجینرها، سرویرها، اونا زیاد تجربه میکنه. ایه سایت دیگه در ساحه می باشه. شما در ساحه هستید؟ بله. اگه تو آرام استاد هستین یک سر خودت هیچ خنک تاثیر نبره. انتظار میکنیم. ما مواد یک ذره انتظار میکنیم. کوشید از این خاطر تاثیر نداره. خب افتخار ما هستین که کار میکنید. زحمت میکشین به خاطر ملت، به خاطر مردم. بسیار تشکر. انجینر صاحب، ما و بیننده چقدر خوب است که بفهمیم که کار به کجا رسیده و این فعلا هم که نمیجا ایستاده هستیم اینجا سیم بافی میگن چی میگن؟ این فعلا از همین قسمت برای ما بگین که این چی شده، از کجا شروع شده، سیم بافی در کجا رسیده؟ سرک ما خو که است عموما در سالنگ دیزاین های نو است که بسیار با استاندارد بین المللی جور میشه و فعلا ما در اینجا 3 طبقه است چی داریم، لایه ها داریم که یک لایه پایینی که است فیلتر لیر است که مواد کلان یا کرش کلان انداخته میشه، جغل کلان که او اینجا خودزیم از تونل است، از بالا او زیاد است، اونجا او زم از بالا دیگه او زم میکنه، باید او چی شوه منحرف شوه. باز به خاطر از اون ما جغل کلان اندازه‌ای انداختیم
باز در سر از او 15 سانتی کانکریت دیگه داریم. باز از بالای 15 سانتی که شما میبینید 28.5 سانتی کانکریت با سیخ داریم که از این پایین کدام لایه است و بدون سیخ است. این که است با سیخ است 28.5 سانتی است و سیخ هم استاندارد جهانی وطنی خود ماست دیگه. از ملت تولید وطن خودم، تولید وطن است، ملت استیل. شکر الحمدلله. یعنی در روی ازی دیگه کانکریت انداخته میشه. سیخ طولی که است در 11.5 سانتی انداخته میشه. باش که در این وقت سر کانکریت محمد. خب سایه کار است، فعلا هم کانکریت دیگر رسید که باید پیش ماشین پیور برده شود. اما درسته؟ صحبت ها در امی قسمت اینی اندازه را که من میبینم این حال این کانکریت که انداخته میشه دیگه باز هم سطح زمین میشه سطح زمین میشه دیگه. پیور ما که است اندازش عرضش 4.5 متر است و او خاطر ما 4.5 متر ساحه را ماندیم. ایره پیش از او انداختیم که فقط اینما قدر ساحه را پیور ما کور میکنه. دیگه سیخ درباره سیخ نگو، سیخ 16 میلی است که در 11.5 سانتی به طول چی انداخته میشه، طول سرک، و 12 میلی که است در 60 سانتی انداخته میشه در عرض سرک که در وسط کانکریت به. بخیر باشید. این قسمت را که شما میبینین این دیگه به همسط با او قسمت دست چپ میشه که شما تصویرش هم میبینین. سرک همسطی پر میشه. یک اندازه میشه. من اول تشویش داشتم که چطور چقدر است. و دیگه ای که در گذشته یک مشکلی که بود در وسط سرک او می آمد. از این قسمت ها که امی برف باران بگویم از یگان جایی که داخل می شد یگان سراخک ها و یگان قسمت هایی که تخریب شده بود او می آمد، یا از قسمت بالا و پایین او می آمد راه را گرفته و امو هم چقدر نقص می رساند. بسیار نقص می رساند. اونمو بود که سرک ما پایدار نمی شد. حال ما مکمل دیزاین از این تغییر دادیم. این نقشهش هم خود ما جور کردیم که جویچه را به بغل سرک بردیم و زیر جویچه که هست ما پایپ داریم. پایپ این قسمت چیز کار متفاوته که ما دیدم در این قسمت است. سابق او در وسط سرک می آمد، حالا چقدر خوب شده که در اینجا زیر از این جویچه هم آهن کانکریت است. جویچه هم به تازگی ساخته شده. تازگی ساخته شده. زیر از این آهن کانکریت است و زیر از این یک پایپ کلان است که آب پایینه که ما به شما گفتم که مواد فیلتر ما انداختیم از او که آب منحرف میشه میاد این پایپ. باز این پایپ میبره بیرون و آب سطحی سرکی است. آب سطحی سرک میره در جویچه، از جویچه منحرف میشه. باز ما 50 متر بعد منهول جور کردیم. باز منهول دراپ میشه. بعد از یک منهول به دیگه منهول دراپ میشه، بالاخره بیرون میبره. خیر باشید. بسیار زیاد تشکر. یک چیز را قبلا رئیس حفظ مراقبت سالنگا گفتن که در اینجا یک سیستمی هست که یخ نزنه. ما درست هدف اونا رو گرفته نتونستم. حالا شما میشه که واضح تر بزن. سیستم هیتینگ است یا هیت سیستم است که هنوز انستال نشده بود. او هم در آینده پلان است که او هم انستال شود. دیگه داخل پایپ یک سیستم کار میشه که برقی یا مثال از حرارتی به یک سیستم جور شود که او اگر یخ میزنه که او پس ذوب شود و بند نشود. بله. یک چیزی دیگر را ماندم که در پلان بعدی در سر کانکریت ما تقریبا 8 سانتی یا 5 سانتی اسفالت هم در نظر گرفتیم. هنوز فیصله نهایی نشده که اسفالت شود یا نشود. بخیر باشید. انجینر صاحب سایت از شما بسیار تشکر. گپی اگر مانده باشه کامرا در خدمت. من در خدمت است. مشکل نیست. بسیار تشکر. بخیر باشید. بسیار تشکر. آقای محمد رحیم سالزی در کنار ما هستند، کسی که مسئولیت عمومی همی پروژه را به عهده دارن. همه قسم است رئیس صاحب. این حال اگر از من باقی مانده چیز شما خدا
میشه که مکمل معرفی بکنید؟ بخیر باشین. اسم ما محمد رحیم سالزه هستم، رئیس نظارت ارزیابی وزارت فایده‌نامه و همچنین مسئول پروژه سالنگ‌ها. بسیار زیاد تشکر، بخیر باشین. رئیس صاحب دقیقاً چقدر کار مانده از ختم همین پروژه که همین مردم هم دلش جمع شود که چه وقت تمام خواهد شد؟ شما امروز خوشبختانه که آمدین کار دیدین، تقریبا در داخل تونل 900 متر ما کانکریت ریزی کردیم که طبقه آخر هستن، ضخامتش 28.5 سانتی است. در گالری 1700 متر کار شده. اگر کدام خودتان دیدی که ساحه جغرافی بسیار مغلق است سالنگ‌ها، هر دقیقه حالت جوی تغییر می‌خوره که باعث سکتگی در کار ما میشه و همچنین ماشینری که ما استفاده میکنیم بسیار گرنگ هستند. یک عوارض ازی چندین ساعت‌ها تا چندین روزا وقت میگیره. اگر حالت جوی نرمال باشه و ماشینری کدام عوارض جدی تکنیکی نکنه، ان شاء الله الرحمن در اردو هم در گالری 16 هم در تونل بین 20 تا 25 روز کانکریت ریزی ما با پای اکمال خواهد رسید. بسیار زیاد تشکر. این دیگه بخیر، بسیار کم مانده، راه باز میشه، مردم ما خیلی تشویش داره، حال خون و مسئله اقتصادی هم است. بله بالکل خیلی مردم ما منتظر هستند که ایران باز شود. بالکل به خاطر که از این نو ولایت شمال با مرکز و همچنان 4-5 بندر تجارتی را با مرکز و جنوب آسیا وصل میکنه. اساسیت پروژه سالنگ‌ها و ازی برای کلگی برای ما شما هویداست. میدانیم که ملت ما یک چالش بزرگ هستند، خود تحمل و حوصله‌شان به کم وقت دیگه هم خواهان هستند. بسیار زیاد تشکر. رئیس صاحب اگر گپی از ما باقی مانده باشه، اگر بعض سوالات ما از مسئولین پرسان کرده فراموشم شده باشه، شما میشه برای مردم بگین؟ ما در عرصه خودشان میگیم که یک چیز را بعد از یک وقت طولانی صلح به کشور ما برگشتن. یک مژده شیرینی است که ما داخل خود افغانا از ما با انرژی افغانا این پروژه را میسازیم. یک دوم برشان میگیم که امی یک تجربه جدیدی هستند که ما کار میکنیم با زحمت انجینر صاحبای فایده‌نامه بخشای مختلفشان که ما میخوایم که دیگه دونل شاید همچون حالتایش که سابق بود نباشیم. تمام بزرگشهرهای امی سالنگ‌ها دوم پیشی هستند. سومش به خاطر سرعت روند کاری از که چون یک تعداد وطنداران احتمال تشویش از را داشته باشند که گاهی تونل و گالری را میسازن بعدش چی میشه، چون خودشان میدانند که 4-5 ماه که ما کار شروع کردیم فرصت کاری در سالنگ‌ها کم است. به خاطر سرعت کار این با 3 قسمت تقسیم شده: سالنگ شمالی، جنوبی، خینجان و دوشی. در سال آینده فایده‌نامه وزارت فایده‌نامه پلان داره که در 3 قسمت با اضافه نمودن چندین گروه کاری این پروژه را تطبیق کنه و همین چالش‌هایی که سالهای سال پیش روی مردم بودن این مرفوع شود و همچنان مواصلات تجارتی ما با آسیای مرکزی با مرکز و جنوب آسیا چه شود. پلان‌های بعدی بخیر دیگه چراغا و لایت‌ها همچنان ما فعلا سر فرش کار میکنیم. فرش تونل که اساسی و مهمی است. بعدش سیستم لایتینگ ازی، سیستم تهویه ازی، سیستم اطفائیه ازی و خوشبختانه براتون بگم که شما اگر تلفن تان از جیبتان بکشین اینجا می 2 هفته گذشته شبکه افغان بیسیم با برای ما کم کار شدن داخل بعد از چندین سال اینجا تلفن آنتن میتن. همین الان تندیش خوب است. هم اینترنتش کوشش کردیم که 3G به خاطر که بعضی حوادث میشه ناگوار میتونن که نقاط کنترلی خود سالنگ‌ها تماس بگیره یا خدا نکرده موتور خراب میشه یا مسافربری کدام مشکل پیدا میکنه. از این اصولات هم بعد از سالهای سال بخیر باشید. اینی بزرگوارا هم که شما میبینید در تصویر اینا از او سمت آمدن. من نمیفهم که مثل که همراه برادرای ما گپ زدیم. از کجا رسیدین شما؟ از کجا؟ سلام علیکم، از بغلان آمدیم. از بغلان آمدیم؟ بله. حالا باز موتور تا او قسمت تونل میه؟ تا او بغل گالری دراز آمد باز ما پیاده کردیم. تا گالری میه تا تونل هم نه؟ بله تا گالری میه تا گالری. از اون طرف پیاده میرین تا ختم تونل؟ بله صاحب بله. باز اونجا دیگه موتور است میری؟ یک موتورای دیگه میاد از اون طرف میبرن ما. والا این رقم سفر شما بسیار سخت نیست؟ دقیقاً چرا سخت نیست؟ سخت است. چرا از راه خاواک مگم نمیشه که بری؟ والا از راه میشه خبر شدیم راه بندی از بربوری از باز بار اول است از راه اومدیم. بار اول؟ دقیقاً. پیاده رویش باز جنجال نداره؟ نه پیاده روی کلش عکس نیم ساعت راست، نیم ساعت راه با بچه جوان چی معلوم میشه. پیدا چه قسم کنه؟ سلام. جوان هستی خویدگاه چطور میشه خدا از ایران نمیاد دیگه از ذره با مردم مزاحمت نکنه با کارگرا، مردم برام تو خوب است. باز کرا ارزان است کی رقمی میای؟ کرا ارزانه بله. تو چند میاره تا میگاره؟ تا هم گروری 5 ساعت په پلوخ میلی آوردم ما. 5 ساعت دیگه میشه 1000. 5 ساعت دیگه از جمعیت دیگه. خواوا قیمت است؟ بله 15 ساعت په تو میبره.
بخیر حالا اگه بار مار زیاد گرانگه بته مکتان. نه یک نفر گام باشه پشتش میکنم به زیر خدا. از اون طرف از چند ولایت میای از اون 10 ولایت 12 ولایت از هم شمال است کسی نمیای بیرو یگام نفری که به ضرورت داشته باشه میاد. یگام تو مثل خودت واره که تو کاکا و باجرات باشه. بله دیگه سعی تونل جور نشه به مردم مزاحمت میکنه مردم بیای بره دیگه یک مای دیگه زحمت هم میکشیم که تونل جور شه که بعد دام از وقت بریم بخیر. نه بخیر جور میشه تشویش نکنی مگر گپی هست که آفرین شما اگه من باشم شاید نه. تشکر بخیر باشی روز خوش برید بخیر باشی. بالاخره که رسیدیم به پایان گزارش ما از سالنگ ها. خوشبختانه که کار به شدت روان است، اما یک چیزی رو ما باید بر شما یادآوری بکنم. آنچه که در گذشته ها از سالنگ ها استفاده شد، تجارت شد، استفاده شد، ای که چقدر به فکر سالنگ ها بودن، به فکر ساخت و سازش، ای که چقدر استفاده خوب کردیم نکردیم، به فکرش بودیم ترمیم کردیم بیایم این گپ ها را باریم. اما 25 روز بعد بخیر رسما افتتاح میشه و خدا کنه که کوالیتی کار نظر به گپ ها که میگن خب یک چند سال بیغم هستیم، اما امیدوار هستیم که یک چند سال دیگه ما گپ از ترمیم و بازسازی تونل های سالنگا نداشته باشیم دیگه. یعنی به شکل اساسی قایم محکم جورش بکنن بخیر. از گپا معلوم میشه که کار اساسی است، اما دیده شب بازی را دیگه بخیر زمان پاسخ میده. خواستیم در آخر این فضا را بر شما تصویر داشته باشیم. ما هم حق خنک خودیم که بسته زمستان ما را کفایت میکنه، بس میکنه. گزارش ما در اینجا به پایان میرسه. خدا میفهمه دیگه که ما خانه برسم یک هفته دیگه شاید ما استراحت بکنم. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما به امید بازسازی ها و آبادی های بیشتر در وطن عزیز ما افغانستان. الله نگهدارتان باشه.